به خاک خسته تو سوگند، به بغض خفته دماوند، که شوق زنده ماندن من به شادی تو خورده پیوند، به شادی تو خورده پیوند. ایران اگر دل تو را شکستن، تو را به بند کین بستن، چه عاشقان بی نشانی که پای درد تو نشستن. درود به همه شما، من آرینا رحیمی هستم، به تازگی 18 سالم شده و خواننده اپرا هستم. خب من از بچگی توی فضای بزرگ شدم که موسیقی کلاسیک همیشه پخش می شده توی خانواده ما. پدرم نوازنده پیانو هستش و من از حدوداً 3-4 سالگیم عرف رو توی موسیقی پارس شروع کردم و حدود یک سال دو سال بعدشم به صورت جدی سازم و پیانو انتخاب کردم. برای آوازم همیشه آواز خوندن رو دوست داشتم. یادمه تو خونه راه میرفتم برای خودم میخوندم، لیریکساش از اون بلد نبودم ولی میگرفتم با ملودیش برای خودم میخوندم، راه میرفتم زمزمه میکردم تو ماشین، تو خونه، تو راپله ها، تو حموم. سرمه شد نگارم، بنگر به نرگسانش، مستانه شد حدیثش، پیچیده شد زبانش. حدوداً 15 سالم بود، حدود 3 سال پیش من آواز کلاسیک رو شروع کردم به صورت جدی پیش جناب آقای قضات، هادی قضات در ایران، و ایشون منو کشف کردن. خیلی هم دستشون درد نکنه، هر جایی که هستم امیدوارم حالش خوب باشه. و رفتیم برای آدیشن پیششون. یادم قطعه Love on the Brain ریهانا رو خوندم توی آدیشن و واقعا بخونم. اوکی. Don't you stop loving me, don't quit loving me, just start loving me. Oh, and babe, I'm just fine with fire, just to get close to you. Can we burn something, baby? And I'd run for miles just to get a taste. Must be love on the brain. بعد از اینکه آدیشن تموم شد رو به من کردش، گفتش که آرینا تو میخوای چه سبکی بخونی؟ هدفت از این که اومدی پیش من چیه؟ گفتم که خب من دوست دارم پاپ کار کنم، دوست دارم میوزیکال کار کنم و بتونم مثلا تو کنسرت های شما تو تالار وحدت باشم. گفتش که خب تو اینا رو داری آلردی، اون فاوندیشن پاپ رو داری و من الان نمیتونم بهت کمکی بکنم بیشتر از این، ولی میتونم باهات کلاسیک رو شروع کنم، میتونم باهات اپرا رو شروع کنم. من مثلا اپرا بخونم خیلی سخته که مثلا چه شکلی امکان داره. گفتش که من توی تو این پتانسیل رو میبینم و به نظرم با هم دیگه شروع بکنیم و ببینیم که به کجا میتونیم برسونیمش. و واقعا سخت بود مخصوصا اولاش، تا اون صدا جا بیفته خیلی صبوری نیاز داره، خیلی خیلی پرکتیس نیاز داره، پشت کار نیاز داره. این شکلی نیستش که اپرا فقط بیاد صدای آدم باشه، از اینجا باشه. این شکلی نیستش که یا مثلا از ششت باشه، از تارای صوتیت باشه، از کل بدنته. بیشتر از این قسمت بدن استفاده میشه، از چست استفاده میشه و قسمتی از رزونانس های صورت. یا وقتی که منو میبینن یا با من صحبت میکنن میگن که او تو انقدر جزت ریزه میزه است. ما همیشه مثلا خواننده های اپرا رو که دیدیم جزتهای خیلی بزرگتری داشتن و کاملا حق دارن، و وقتی شروع میکنن به خوندن میگن وای مثلا این صدا تا کجا اومد؟
این صدا از اینجا نیست، این صدا از کل بدنه، از حالا توی اپرا به خصوص، چون مثلا توی پاپ، سبکای پاپ یا سنتی یا حالا میوزیکل، جاهای صدا و بکارگیری اون سورسی که از بدن داریم استفاده میکنیم حالا متفاوت هست. من مثلا 10 روز قبل از کنسرت ها مثلا کلن ورزش رو میذارم کنار، خیلی حواسم به خوراک هست که هیچ وقت مثلا توی بدنم هیچ تنشنی نباشه، به خاطر اینکه همه بدن میتونه روی صدا تاثیر بذاره. مثلا توی سبکای پاپ ما بیشتر از چست وایس استفاده میکنیم که چست وایس حالت قوی تری داره به گوش شنونده اگر که درست خونده بشه. مثلا سرمست شد نگارم، بنگر به نرگسانش، مستان شد حدیثش، پیچیده شد زبانش. سبکای متفاوتی گوش میدم دوستان، وقتی بهشون میگم من اپرا میخونم شاید اونقدی منو نشناسن، فکر کنن که اوکی مثلا او بورینگ کلاسیک گوش میده یا مثلا فقط اپرا گوش میده، مثلا فان نیست، بهشون براشون فان نباشه. ولی من خیلی سبکای متفاوتی گوش میدم. کارهای ایرانی رو اگر بخوام بهتون بگم، بیشتر از دهه 50 گوش میدم. بانو هایده، مهستی، ابی، گوگوش، استادای بزرگی هستن و اون تایم گلدن تایم موسیقی ایران بوده با تنظیمای قشنگ، با متن زیبا. به نظرم بانو هایده اگر زنده بودن این پتانسیل رو داشتن که یه خواننده خیلی قوی تو سبک اپرا باشن. و اگرم از بخوام خواننده های خارجی رو نام ببرم توی اپرا، ماریا کالاس، لوچیانو پاواروتی، اندریا بوچلی، سومیجو یه خواننده اپرای کره‌ای هستن، دیگه نادین سیرا. و تو کلاسیک ها هم بیشتر از کامپوزرهای موزارت، شوپن، باخ، چایکوفسکی، بیتوون، خیلی ها هستن که بهشون گوش میدم. در آینده دوست دارم همونطور که نام بردم با خواننده هایی که توی دهه 50 بیشتر فعالیت داشتن، مثلا مثل خانم گوگوش، مثل آقای ابی و افرادی که ارزش موسیقیای ایران رو توی اون دهه، توی اون گلدن تایم بردن بالا، دوست دارم باشون کار بکنم. آقای محمد نوری، کاراشون رو خیلی دوست دارم، زنده یاد محمد نوری. پلنم برای آینده، خب پلن‌های کوتاه مدت هم اینه که یکیشون درس خوندن توی دانشگاه UBC هستش در رشته موسیقی و شاخه اپرا پرفورمنسز یا همون پرفورمنس های اپرا، و برگزاری کنسرت هم به زودی. برنامه های بلند مدت هم دوست دارم توی رویال اپرا هاوس لندن بخونم، توی اپرا هاوس پاریس بخونم. دوست دارم در لول های بالا بتونم اسم ایران رو ببرم و به عنوان یه ایرانی بتونم کشورم رو سربلند کنم. من دارم به خاطر به عنوان تمام به نمایندگی از تمام زنان سرزمینم اومدم و اینجا دارم خودم رو نشون میدم. میگم که ما با هر محدودیتایی که داشتیم تو ایران، با هر سرکوبی که خوردیم، بالاخره تونستیم یه راهی پیدا کنیم و رشد کنیم و پیشرفت کنیم و بتونیم تا اینجا بیایم. به خاطر اینکه توی ایران سرکوب خوردیم ما. خب توی ایران خفمون کردن. و مخصوصا زنها رو. ما زنها صدا نداریم توی ایران. ما حق خوندن نداریم. این یعنی چی؟ در آخر دوست دارم بگم که امیدوارم
بتونم برای فرهنگ کشورم کاری انجام داده باشم و تمام تلاشمو میکنم و آرزو دارم که روزی رو ببینم که تمام دختران پر استعداد سرزمینم بتونن در آزادی و در برابری استعدادهای خودشون رو پرورش بدن و شکوفا بشن و به زودی توی کنسرت بعدیمون میبینیم اتون. ایران فدای عشق و خنده تو، دل پر و تپنده تو، فدای حسرت و امیدت، رهای رمنده تو، رهای رمنده تو.